بریم نور رفت. سلام. اول روز سفر طولانی مدت ماست آقا، ما تهران رو ترک کردیم، یه سال قراره بریم سفر. بله. کار برام تو سفر انجام میدیم؟ بله. حقوقمون هم میاد پایین‌تر؟ بله. خرج اضافه تهران نداریم؟ یک دیوونگی تمام عیار و اصلا هیچ هم معلوم نیست فردا چه اتفاقی بیفته. آره. هیچ هم مهم نیست کجا این مملکت مشخصه که این یکیش بخواد مشخص باشه. ما در یک عملیات انتحاری همه چیزو جمع کردیم و از تهران خداحافظی کردیم از تمام دوستانی که ندیدیمشون و این چون واقعا خیلی یهویی پیش اومد که ما تهران نیستیم. از اینجا باشون خداحافظی میکنیم. من از زمانی که هایدی رو میدیدم دوست داشتم همینجا زندگی کنم. بیا جلو. ببین چه برنجی داره میپزه، چه بویی کرده. بوشم که دیگه نمیتونی شما ببینی. این الان سیب زمینی و پیاز و سیرم که قبلا تف خورده بهش اضافه میشه، بعدم میزنیم بر بدن به اضافه کره خیلی زیاد. در کنار این غروب و اون پرنده همسایه که اون ور داره میخونه.